تا گلاس ما از خارج میه، سوزنت ما جور که نمیتونیم، تکمه پیران خدا جور که نمیتونیم. تکیه می پیران تنبان افغانی میگم، کجایش افغانی است؟ یه خیاط ما که در افغانستان جوره دیگه، تکش یازن میه از پاکستان میه، تکمایش از ایران میه، زنجیرکش از چین میه. اگر ما تمام مردم افغانستان مولوی ملا جور کنیم، دکتر، انجینیر، نجار، گلکار، خیاط، مستری، موتروان کی باشه؟ پشت ملا کی نماز بخونه؟ سوال ایجا است. سر خود تومت نکنیم دیگه. حال در مکتب ما قرآن کریم در مکتب یاد گرفتیم. بیاین که بگذاریم که مردم افغانستان هم شکر ملا داشتن، خدا هم دیگه زیادشان کنه، ولی ما به دکتر هم ضرورت داریم، به نطاق هم ضرورت داریم، به فیلم بردار هم ضرورت داریم، به تکنولوژی هم ضرورت داریم. تلفونک ها خوش شما